منبع ما در این ویدیو کتاب راه باریک آزادی نوشته آقایان عجم‌اوغلو و رابینسونه که به نوعی جلد دوم کتاب چرا ملت‌ها شکست می‌خورن هستش. کتاب در ابتدا یه سری تعاریف مطرح میکنه و بعد تئوری و راه حل خودش رو برای مبارزه با دیکتاتوری بیان میکنه. من ابتدا این تعاریف رو خیلی سریع براتون بیان میکنم، امیدوارم کمی حوصله کنید و در انتهای ویدیو نظریه نویسندگان کتاب برای رسیدن به دموکراسی رو توضیح میدم و امیدوارم تا انتهای ویدیو ببینید، چون خوندن این کتاب برای ما ایرانی ها خیلی واجب و ضروریه و این ویدیو قسمت اول از سری مبارزه با دیکتاتوریه که ما در هر قسمت یک کتاب بهتون معرفی میکنیم و نظر نویسنده کتاب رو با هم بررسی میکنیم. اگر به مبارزه با دیکتاتوری علاقه‌مند بودید میتونید تمام قسمت‌های این مجموعه رو در پلیلیست مربوطه ببینید. خب بریم سراغ کتاب. کتاب با تعریف آزادی شروع میشه و میگه آزادی نبودن سلطه و اجبار در انجام کارهاست. حالا این اجبار و سلطه میتونه از جانب دین، فرهنگ و حکومت یا خود افراد جامعه باشه. مثلا در برخی کشورهای آفریقایی به دلیل نبودن حکومت واحد و قدرتمندی هر گروهی در هر محله‌ای برای خودش حکومت میکنه و شما در اون محله مجبور به انجام کارهایی هستید و در این جوامع شما بعد از کلی تلاش هر آن ممکنه به شما حمله شه و ماحصل تلاش شما را از شما بگیرن و زندگی شما همیشه زیر سلطه این گروه ها خواهد بود. کتاب نظریه از هابز رو مطرح میکنه. هابز حدوداً 400 سال پیش زندگی میکرده و هابز معتقد بوده که انسان ذاتش به سمت جنگ و طغیان همیشه میره و وقتی فردی در جامعه ثروتی جمع میکنه دیگر افراد جامعه و گروه ها به این فکر میافتن که ثروت اون فرد رو تصاحب کنن و جامعه برای اینکه بتونه رشد اقتصادی داشته باشه نیاز به یک قدرت مرکزی قوی داره که از حقوق افراد دفاع کنه. هابز اسم این قدرت مرکزی رو لویاتان میذاره که برگرفته شده از داستانهای اسطوره‌ایه که این لویاتان یه اژدهای عظیم الجثه بوده که در دریاها زندگی میکرده و هابز معتقده برای اینکه افراد جامعه بتونن به آزادی و رشد اقتصادی برسن ما نیاز به یه لویاتان داریم. در ادامه کتاب این نظریه هابز که جامعه برای بقا به یه حکومت مرکزی داره رو به چالش میکشن نویسنده های کتاب و مثال هایی از برخی قبایل آفریقایی میزنن که با اینکه حکومت مرکزی وجود نداره که مانع از دزدی و تجاوز افراد به حقوق هم بشه، هیچ کسی به حقوق دیگری تجاوز نمیکنه و این جوامع در قالبی از سنت ها گرفتار شدن. مثلا همه افراد قبیله مجبور به پیروی از این سنت ها هستن و یعنی از قبیله طرد خواهند شد و ضرب المثل این قبایل دارن که جوجه تنها توسط عقاب خورده میشه و افرادی که در این جوامع هستن نمیتونن به آزادی و رشد برسن چون این سنت ها هستن که بر اونها سلطه دارن. مثلا اگه شما محصول خوبی در این قبایل برداشت کرده باشید شما باید به سایر افراد قبیلتون هم محصول رو بدید و نمیتونید بر رفاه خودتون اونو خرج کنید و اگر از قبیله هم خارج شید بقیه میتونن به شما حمله کنن و اموالتون رو به زور بگیرن و شما چاره‌ای جز اطاعت از قبیله نخواهید داشت. نویسندگان کتاب به این نتیجه میرسن که برای داشتن آزادی ما حتما به یه لویاتان قوی نیاز داریم و هر چقدر حکومت مرکزی قوی تر باشه کسی به خودش جرئت نمیده که به مال و جان دیگران تعرض کنه. ولی مشکلی که اینجا وجود داره اینه که خود حکومت ها وقتی خیلی قوی میشن ممکنه خودشون شروع به تعرض و سلطه به زندگی مردم کنن و کتاب مثالهایی از حکومت نازی میزنه که چند میلیون یهودی رو از آلمان اخراج کردن و اموال اونها رو تصاحب کردن. گشت‌های حزب نازی در خیابونها میگشتن و به زور وارد خونه‌های مردم میشدن و مخالفین خودشون رو به سختی مجازات میکردن. و یا در زمان مائو در چین وقتی طرح جهش بزرگ اجرا شد دولت محصولات کشاورزی از روستایی‌ها گرفت و باعث شد که 50 میلیون نفر از قحطی و گرسنگی بمیرن. چون غذا در دست دولت بود اگه کسی کوچکترین اعتراضی میکرد از غذا خوردن محروم میشد و مردم مجبور میشدن تملق بگن، آدم فروشی کنن و حزب کمونیست اردوگاهایی رو به وجود آورده بود و بهش سامانه باز آموزی با اعمال شاقه میگفتن. اولین بار این اردوگاه ها در سال 1955 استفاده شدن و هر کسی که با انقلاب چین کوچکترین مخالفتی رو داشت به این اردوگاه ها فرستاده میشد. آقای لو هانگشان به مدت 3 سال در این اقامتگاه ها بود. لو تعریف میکنه که ما از ساعت 6:30 صبح در این اردوگاه ها به سر کار میرفتیم و تا ساعت 8 شب کار میکردیم
و کتک خوردن امر عادی بوده در این زندان‌ها و برخی از زندانیان تا سرحد مرگ کتک می‌خوردن. لو تعریف میکنه من خودم 8 زندانی رو میشناسم که از کتک خوردن مردن. همه نوع شکنجه‌ای در اونجا وجود داشت. اونها ما رو مجبور میکردن که ادرار و مدفوع بکنیم و اسمشو خوردن پیراشکی و میگساری گذاشته بودن. لو در مارس 2001 به این اردوگاه ها فرستاده شده بود، در صورتی که چین از مدت‌ها قبل عضو سازمان ملل شده بود. در سال 2012 حدود 350 اردوگاه بازآموزی در چین وجود داشته که هر کس رو بدون تشریفات به این اردوگاه ها میفرستادن و در سال 2014 حدود 700,000 نفر در این سامانه در حال اصلاح بودند و رنج کشیدن در چین ادامه داره. دولت چین از تکنولوژی هم استفاده کرده و سامانه‌ای به نام رتبه‌بندی شهروندان رو به راه انداخته. این سامانه شما رو در هر لحظه زیر نظر داره و اگه کوچکترین اعتراض کنی از امتیاز شما کم میشه و در مراکز دولتی به دلیل اینکه امتیاز شما پایینه با شما بدرفتاری خواهد شد. حتی دوستان شما هم برای اینکه امتیاز منفی نگیرن مجبورن با شما قطع رابطه کنن و حکومت چین به هیولایی تبدیل شده که حتی به مردم خودش هم رحم نمیکنه، چه برسه به کشورهای دیگه. تا اینجای کار دیدیم برای اینکه یه جامعه بتونه رشد کنه و به آزادی برسه ما نیازمند به یه لویاتان یا حکومت مرکزی قوی هستیم. ولی از طرفی هم وقتی این حکومت مرکزی خیلی قوی بشه خودش شروع میکنه به حقوق مردم تجاوز کردن. کتاب در ادامه مثالهایی از حکومت‌هایی میزنه که قدرت مردم از حکومت مرکزی بیشتره. کتاب دولت لبنان رو مثال میزنه. در لبنان با توجه به اینکه قومیت‌های مختلفی وجود داره، مقام‌های سیاسی بین این گروه‌ها تقسیم شده. رئیس جمهور باید مسیحی باشه، نخست وزیر باید مسلمان سنی باشه و سخنگوی پارلمان باید مسلمان شیعه باشه و کرسی‌های پارلمان هم به نسبتی بین گروه‌های مختلف تقسیم شده. مشکلی که حکومت لبنان داره اینه که چون قدرت حکومت بین گروه‌های مختلف تقسیم شده و معمولاً این گروه‌ها هم به فکر منافع خودشون و گروهشون هستن، حکومت توان حل مشکلات مردم رو نخواهد داشت. در سال 2015 یکی از مراکز دفن زباله در لبنان تعطیل شد و دولت هیچ برنامه‌ای برای جایگزین کردن این مرکز نداشت. در نتیجه خیابان‌های لبنان پر از زباله شد که هیچ کس اونها رو جمع نمی‌کرد. مردم که خسته شده بودن جلوی ساختمان‌های دولتی جمع شدن و شعار میدادن که شما بوی گند میدی، ولی دولت هنوز نتونسته مشکل زباله رو حل کنه. این در حالیه که جامعه لبنان یکی از تحصیل کرده ترین کشورها در میان کشورهای عربیه، ولی چون حکومت مرکزی ضعیفی داره نمیتونه آزادی و پیشرفت رو برای مردمش به ارمغان بیاره. و مشکل دیگری که در این حکومت ها وجود داره اینه که هر آن ممکنه این گروه های سیاسی با هم جنگ کنن و کشور درگیر جنگ های داخلی بشه. در کتاب نموداری وجود داره که توضیح میده برای اینکه یک کشور راه توسعه و پیشرفت طی کنه باید در دالان آزادی حرکت کنه. این نمودار نشون میده اگه دولت مرکزی خیلی قوی بشه حکومت به سمت حکومت‌های دیکتاتوری پیش میره مثل چین و آلمان نازی و هر چقدر به سمت حضور همه مردم و گروه‌ها پیش بره به سمت حکومت‌های مثل لبنان حرکت میکنه. و نظریه نویسندگان کتاب اینه برای اینکه یه جامعه بتونه در راه آزادی حرکت کنه باید هم حکومت مرکزی قوی داشته باشه و هم مردم بتونن این حکومت مرکزی رو کنترل کنن و کشورهای راه آزادی رو طی میکنن که در قسمت وسط نمودار قرار دارن. در کتاب به این مسیر دالان آزادی میگه و کشورها با توجه به تحولاتی که در اونها اتفاق میفته ممکنه از دالان خارج و یا به اون وارد بشن و این دالان در ابتدا باریک و هر چقدر ظرفیت کشور افزایش پیدا میکنه این دالان پهن‌تر میشه و کشورهایی که ظرفیت اونها کمه با یه اتفاق کوچیک ممکنه از دالان خارج بشن و به سمت دیکتاتوری پیش برن. مثلا کشور روسیه که بعد از فروپاشی شوروی نظامی‌ها قصد کودتا در اونو داشتن، مردم دخالت میکنن، به خیابون‌ها میریزن و مانع این کودتا میشن، ولی در ادامه مسیری که ملت روسیه طی میکنن باعث به قدرت رسیدن پوتین میشه و یه دولت دیکتاتوری به روی کار میاد
و روسیه از دالان خارج میشه. در ویدیوهای بعدی توضیح میدیم که چطور پوتین تونست قدرت رو از مردم بگیره و دیکتاتوری خودش رو شروع کنه. کتاب از مفهومی به اسم ملکه سرخ صحبت میکنه که ملکه سرخ اشاره به داستان آلیس در سرزمین عجایب داره که وقتی آلیس با ملکه سرخ مسابقه 2 میده، هر چی میدوه میبینه که از جاش تکون نمیخوره و این مفهومو داره که ملت‌ها برای اینکه بتونن آزادیشون و قدرتشون رو حفظ کنن و لویاتان و دولت رو کنترل کنن باید مدام تلاش کنن و این تلاش باعث میشه که جایگاه قبلیشون رو حفظ کنن و مردم نباید تصور کنن که ما انقلاب کردیم و دیکتاتوری سقوط کرده، حالا دیگه ما به دموکراسی رسیدیم و همه چیز تمومه و این یه تصور اشتباهه. از دل هر انقلابی ممکنه یک دیکتاتوری جدیدی بیرون بیاد. کشورهایی مثل آمریکا در بالای دالان قرار دارن و حکومت نمیتونه به راحتی کشور از مسیر آزادی خارج کنه و به سمت یک کشور دیکتاتوری پیش ببره. چون تا دولت به سمت دیکتاتوری حرکت میکنه، نهادهای مردمی وارد میشن و جلوی روند دیکتاتوری رو میگیرن و این اتفاقی بود که در دولت ترامپ افتاد. مردم جلوی خیلی از سیاستهای تمامیت خواهی دولت ترامپ را گرفتن و چون ظرفیت کشور بالا بود، این باعث شد کشور از مسیر آزادی خارج نشه. ولی این مورد در آلمان نازی برعکس بود. نازی ها وقتی به قدرت رسیدن و در انتخابات برنده شدن، شروع کردن همه احزاب مخالف خودشون مثل کمونیستا رو حذف کردن. حزب نازی به بهانه دشمن خارجی و وضعیت فوق‌العاده و جنگی تمام مخالفانش رو دستگیر میکرد و داستان از این قرار بود که یه شب مجلس آلمان آتیش میگیره و خیلی ها نظرشون این بوده که این آتش سوزی کار خود هیتلر بوده و هیتلر به همین بهونه وضعیت فوق‌العاده در آلمان اعلام میکنه و بدون داشتن مدرک و به جرم مخالف بودن با حزب نازی هر کسی رو که میخواست دستگیر میکرد و آلمان از دالان خارج میشه و به سمت دیکتاتوری حرکت میکنه. و به این نکته توجه کنید که مردم و نهادها به هیچ عنوان نباید به حکومت اجازه بدن به حقوق گروهی از مردم تعرض کنه. مردم آلمان نباید اجازه میدادن که حکومت نازی ها یهودی ها رو از بین ببره، چون وقتی یهودی ها از بین رفتن نفر بعدی خود مردم آلمان بودن. مارتین نیمولر کشیش مخالف نازی ها شعر جالبی داره. اون میگه که اول سراغ کمونیست ها اومدن، سکوت کردم چون کمونیست نبودم. بعد سراغ سوسیالیست ها اومدن، سکوت کردم زیرا سوسیالیست نبودم. بعد سراغ یهودی ها اومدن، سکوت کردم چون یهودی نبودم. سراغ خودم که آمدن دیگر کسی نبود تا به اعتراض برآید. کتاب مثالهای زیادی از جوامع مختلفی میزنه که از یه حرکت مردمی شروع شده ولی در نهایت به دیکتاتوری و استبداد ختم شده. مثال جالبی کتاب در این باره میزنه و اون تشکیل حکومت توسط پیامبر اسلام بوده که در ابتدا مردم مدینه از پیامبر میخوان که حاکمیت در مدینه رو به عهده بگیره و در مراحل بعدی رفته رفته سلطه این حاکمیت بیشتر و بیشتر میشه تا جایی که در زمان اموی و عباسی به یک استبداد کامل تبدیل میشه و دیگه مردم نمیتونستن جلوی استبداد حکومت رو بگیرن. حتی حکومتی که یک قدیس اونو به وجود آورده بود هم اگه مردم محدودش نکنن به سمت دیکتاتوری حرکت میکنه. تا اینجای کار ما 3 نوع حکومت رو بررسی کردیم: لویاتان غایب مثل حکومت نجریه و برخی کشورهای آفریقایی، لویاتان مقید مثل حکومت لبنان و لویاتان مستبد مثل چین و آلمان نازی. ولی یک نوع دیگه از حکومت هم وجود داره که در کتاب بهش لویاتان کاغذی میگن. این حکومت بسیار مستبد و دیکتاتوریه و از جهت‌هایی هم شبیه حکومت‌های دیکتاتوریه، ولی فرقی که حکومت لویاتان کاغذی با دیکتاتوری داره اینه که در حکومت‌های دیکتاتوری کشور دارای نظم اداری منظمی هست و این کشورها پیشرفت هم میکنن و شما شاهد رشد اقتصادی خیلی خوبی هم در کشورهای دیکتاتوری هستید. ولی در لویاتان‌های کاغذی نظام اداری منظمی ندارید و مجموعه‌ای از کاغذبازی ها رو دارید که اگه شما در اداره کاری داشته باشید حتما باید در اون اداره آشنایی داشته باشید و یا رشوه بدید و دولت در تامین نیازهای اولیه مردم خودش هم ناتوانه. در کشورهایی با لویاتان کاغذی ثبات قیمتی و اقتصادی وجود نداره و شما هر روز شاهد گرون شدن یه چیزی هستید. در لویاتان‌های کاغذی محدوده حکومت به شهرهای بزرگ ختم میشه
و در مناطق دیگه مردم در فقر و نبود امکانات زندگی میکنند. در این حکومت‌ها شما شاهد مهاجرت نیروهای نخبه هستید. معمولا در این حکومت‌ها سرسپردگی و طرفداری از نظام عامل اصلی استخدام در ادارات دولتیه. مثلا در آرژانتین دولت 20,000 نفر از طرفداران حزب حاکم رو استخدام میکنه. افرادی هم که استخدام میشن میدونن تا وقتی که از نظام حاکم حمایت کنن در پست خودشون باقی خواهند موند و اصلا هم براشون مهم نیست که کار مردم رو انجام بدن یا نه. در لویاتان‌های کاغذی چون گزینش افراد بر اساس سرسپردگیشونه، حکومت افراد شایسته رو معمولا وارد سیستم نمی‌کنه و لویاتان‌های کاغذی نمیتونن پیشرفت چندانی داشته باشن. در لویاتان‌های کاغذی چون قدرت لویاتان پوشالیه و رهبران حاکم تمرکز اصلیشون بر حفظ قدرت خودشونه و سعی میکنن افراد واسه خودشون رو در بدنه دولت جای بدن و این حکومت ها در ابراز خشونت بسیار کارآمد هستند ولی در اجرای طرح ساده بسیار ناکارآمدند. مثلا شما در افغانستان اگر اعتراضی کنی و حرفی مخالف حکومت طالبان بزنی به سرعت دستگیر میشی و به شدیدترین شکل ممکن مجازات میشی. ولی همین حکومت نمیتونه یه طرح ساده واکسن سراسری رو انجام بده. در لویاتان‌های کاغذی مشکل دیگه ای که وجود داره اینه که به شدت رشوه وجود داره. مثلا در کلمبیا برای کاهش ترافیک و احداث یک پل مبلغ 15 میلیون دلار بودجه اختصاص داده شده که معمولا برای برنده شدن مناقصه باید نصف این مبلغ رشوه داده میشد. این پروژه هیچ وقت به پایان نرسید و پول اون هم ناپدید شد. دولت مردان به چاپیدن بودجه در لویاتان‌های کاغذی عادت دارند و کتاب مثال‌های زیادی از فساد موجود در این لویاتان‌ها رو میزنه. معمولا لویاتان‌های کاغذی هیچ اهمیتی به جون شهروندانشون نمیدن و شهروندان وسیله‌ای برای رسیدن دولت مردان به خواسته‌های خودشون هستن. در فصل 11 کتاب که یکی از بهترین فصلهای کتابم هست، نحوه به وجود اومدن حکومت عربستان که یکی از لویاتان‌های کاغذی است رو نویسندگان کتاب توضیح میدن که چطوری این حکومت به وجود اومده، چطوری محمد ابن سعود با کمک عالم دینی به اسم محمد ابن عبدالوهاب تونست قدرت رو در مکه به دست خودش بگیره. در قرآن 2 آیه درباره تشکیل حکومت وجود داره که در یکی از آیه ها به اطاعت از اولوالامر دستور میده و در آیه دیگه هم به مشورت توصیه میکنه، ولی در قرآن هیچ توضیحی داده نشده که اولوالامر کیه و یا با چه کسانی باید مشورت کرد و این ابهام باعث شده که هر عالم دینی که دانشی از حدیث و قرآن داشته باشه تفسیری با توجه به زمان خودش ارائه میکنه و این دقیقاً کاری بود که سعودی ها کردن. اونها به کمک علما تونستن به قدرت برسن و علما هم فتواهایی در جهت افزایش قدرت آل سعود دادن و این فتواها باعث به وجود اومدن قفسی از هنجارها در عربستان شد و هیچ کس دیگه نمیتونست با این قوانین مخالفت کنه، چون مخالفت با قوانین آل سعود مخالفت با خدا و قرآن شناخته میشد. پادشاه جمعی از علمای موافق سیاست‌های خودشو در مجمع مشورتی پادشاه قرار داد و این به این معنی بود که پادشاه هیچ کاری خلاف قرآن و دین انجام نمیده. عربستان یکی از سرکوبانه ترین قوانین رو داره. در عربستان هیچ زنی نمیتونه گواهینامه ماشین و موتور بگیره، هیچ زنی نمیتونه به ورزشگاه بره، هیچ زنی نمیتونه بدون اجازه شوهرش و در صورت نبودن شوهرش بدون اجازه پسرش به سر کار یا مسافرت بره و همیشه اجازه یک مرد لازمه. یک مرد حتی میتونه سر زنش رو ببره و هیچ قانونی برای مقابله با مرد وجود نداره و تصور جهان از عربستان یه جامعه عقب افتاده و به شدت ضد زنه. در سالهای اخیر ولیعهد بن سلمان خیلی سعی داره این تصویر رو از بین ببره، مشارکت زنها رو افزایش بده، به زنها اجازه رانندگی و رفتن به ورزشگاه داده بشه و خیلی تبلیغات عجیب و غریبی که این تصویر رو از بین ببره، ولی هیچ تغییری در ساختار حکومت به وجود نیامده و همچنان دیکتاتوری ادامه داره. متاسفانه دیکتاتوری دینی که در عربستان به وجود اومد در سایر حکومت‌های منطقه هم نفوذ کرد.
در عراق صدام حسین هم سعی داشت از همین ابزار دینی خودش رو سرباز اسلام معرفی کنه و مشروعیتی برای حکومت خودش به وجود بیاره. و یا در مصر دانشگاه الازهر، یکی از معتبرترین دانشگاه‌های علوم دینی، قبل از درگیری و جنگ مصر با اسرائیل فتوایی برای نابودی اسرائیل صادر کرد، ولی بعد از شکست و توافق فتوایی برای صلح با این رژیم صادر میکنه. کتاب مثالهای زیادی از حکومت‌های دیکتاتوری دینی میزنه و نشون میده که دین هم نتونسته جلوی دیکتاتوری رو بگیره. تا اینجای بحث انواع حکومت‌ها و این که چطوری میتونن مانع آزادی بشن رو بررسی کردیم، ولی مردم چه کار میتونن برای مبارزه با دیکتاتوری انجام بدن و به سمت دالان آزادی حرکت کنن. این حرکت به سمت دالان آزادی بستگی زیادی به موقعیت کشور شما در این نمودار داره. مثلا اگه کشور شما مثل لبنانه که دارای لویاتان مقید یا ضعیفیه، باید به سمت قوی کردن لویاتان حرکت کنید. و یا اگر در کشورهای دیکتاتوری هستید، باید مشارکت مردم رو در جامعه افزایش بدید و به این وسیله بتونید لویاتان رو به بند بکشید و یه لویاتان مستبد رو به یه لویاتان پاسخگو تبدیل کنید. ولی مشکل حکومت‌های دیکتاتوری مثل چین اینه که به شما اجازه اعتراض نمیده و کوچکترین اعتراض شما ممکنه حتی جونتون رو به خطر بندازه و جامعه هیچ فرصتی برای متحد شدن پیدا نمیکنه. ولی برای پیدا کردن راه حل باید بخشایی از کتاب ریشه‌های اقتصادی دیکتاتوری و دموکراسی نوشته همین نویسندگان رو برای شما توضیح بدم. در کل جامعه برای محدود کردن حکومت دو ابزار را در اختیار داره: اقتصاد و نهادهای مردمی. و نکته‌ای که وجود داره اینه که هر چقدر نظام اقتصادی پیشرفته تر و پیچیده تر باشه در یک کشوری، اون کشور به سمت دموکراسی پیش میره و هر چقدر نظام اقتصادی یک کشور ساده تر باشه و تکیه اقتصاد اون کشور به خام فروشی و محصولات کشاورزی باشه، دیکتاتوری در اون کشورها بیشتره. البته عامل‌های دیگه مثل رفاه اقتصادی افراد جامعه هم تأثیر داره که حالا در قسمت‌های بعدی این قضیه رو براتون بیشتر توضیح میدم. ولی در کل در اون کشورهایی که اقتصاد ساده‌تری دارن دیکتاتوری بیشتر و در اون کشورهایی که اقتصاد پیشرفته‌تر و پیچیده‌تری دارن دموکراسی بیشتره. مثلا کشورهای آمریکای جنوبی که اقتصادشون بر فروش محصولات کشاورزی، دیکتاتوری در این کشورها خیلی زیاده، چون دولت با زور شلاق هم افراد وادار به کار کردن میکنه. حتی اگه کشاورزا با هم متحد بشن، دولت به راحتی کشاورزها رو قتل عام میکنه و افراد دیگه رو جایگزین اونها میکنه، چون کشاورزی به تخصص خاصی نیاز نداره. ولی اگه اقتصاد پیچیده باشه، مثلا اقتصاد کره جنوبی، دیگه حکومت نمیتونه اینطوری عمل کنه. کره جنوبی با همون نظام دیکتاتوری گام‌های خوبی در جهت پیشرفت اقتصادی برمی‌داره و کمپانی‌های بزرگی مثل سامسونگ و هیوندا به وجود میاد و اعتصاب و تعطیلی در این کشور اقتصادی ضرر خیلی زیادی برای این کمپانی‌ها خواهد داشت و حکومت نمیتونه یه مهندسی که گوشی طراحی میکنه رو با زور شلاق وادار به انجام کار کنه. و از طرفی چون سالها طول میکشه یک مهندس تحصیل کنه و آماده این کار بشه، حکومت به این راحتی نمیتونه اون فرد رو بکشه و جایگزین کنه. مهاجرت افراد متخصص هم ضرر خیلی بزرگی برای این غول‌های اقتصادیه و این غول‌های اقتصادی دولت رو مجبور میکنن به خواسته مردم تن بده و هر چقدر نظام اقتصادی پیشرفته تر باشه، نیازش به ارتباط با جهان هم بیشتره و تحریم‌های جهانی میتونه تأثیر زیادی در این کشورها داشته باشه و این اتفاقی بود که به نوعی در آفریقای جنوبی افتاد و تحریم‌های جهانی باعث شد صنایع از رهبری مثل نلسون ماندلا حمایت کنند و به این نتیجه رسیدن که حکومت جدید منافع بیشتری بر اونها خواهد داشت. و یه نکته خیلی مهم اینجا وجود داره که کشورهای مثل ایران اقتصادشون بیشتر شبیه اقتصاد کشاورزی و خامفروشیه و مردم هر چقدر اعتصاب کنن تأثیر فلج کننده‌ای بر نظام حکمرانی نخواهند داشت و حکومت دور پالایشگاهش سیمخاردار میکشه، نفت از زمین استخراج میکنه و میفروشه و اصلا اعتصاب مردم مثلا در شهری مثل هیچ تأثیری در فروش نفت در جنوب کشور نخواهد داشت. از طرفی تحریم‌های خارجی هم در کشورهایی مثل ایران
اوضاع رو بدتر میکنه، چون دولت مجبور نفت رو به قیمت پایینتری بفروشه و تحریم‌های اقتصادی باعث میشه طبقه متوسط در جامعه از بین بره و یک جامعه بدون طبقه متوسط نمیتونه به دموکراسی برسه. حالا در قسمت‌های بعدی این قضیه رو بیشتر توضیح میدم که چرا حذف طبقه متوسط باعث از بین رفتن دموکراسی میشه. پس تحریم در اقتصادهایی مثل ایران نه تنها جواب نمیده، بلکه باعث از بین رفتن دموکراسی هم میشه و کشور رو به سمت هرج و مرج و نابودی میکشه. پس راه حل اول اینه که اقتصاد کشورتون رو به شدت قوی کنید و راه حل دوم تقویت نهادهای اجتماعیه و نهادهای اجتماعی یک جامعه تقویت نمیشن مگر اینکه مردم اون جامعه بی تفاوت نباشن و به این نتیجه برسن که آزادی اونها در گروه آزادی بقیه افراد جامعه است و افراد جامعه نباید نسبت به ظلمی که به یک فرد یا یک گروه از جامعه میشه بی تفاوت باشه و هر چقدر افراد یک جامعه کنشگری اجتماعی بیشتری داشته باشن، حکومت بیشتر در بند کشیده میشه. دقت کنید، یک حکومت یک شبه نمیتونه از دیکتاتوری به دموکراسی تبدیل بشه و برعکسش هم یک حکومت کم کم از دموکراسی به سمت دیکتاتوری حرکت میکنه. حالا در یک جامعه مردم چطوری میتونن کنشگری اجتماعی داشته باشن؟ مثلا در ایران سایت هایی مثل کارزار که پلتفرم مستقل جمع‌آوری امضا هست وجود داره و شما میتونید در هر موضوعی کارزاری راه اندازی کنید و نسبت به موضوعات جامعه بی تفاوت نباشید. خیلی ها ممکنه بگن که اصلا جمع‌آوری امضا چه تأثیری داره؟ حکومت کار خودشو میکنه و اصلا برای حکومت اهمیتی نداره که عده‌ای با طرحی مخالفن. شاید این افراد تا اندازه‌ای درست هم بگن، ولی این جمع‌آوری امضا یک پیام مشخص داره که کنشگری جامعه چقدره. مثلا برای جلوگیری از قطع درختان پارک قیطریه کارزاری راه افتاد که حدود 140,000 نفر در این کارزار شرکت کردن و این برای حکومت یک پیام خیلی واضح و مشخص داره که قطع درختان پارک قیطریه برابر با نارضایتی 140,000 نفر هست. حالا شاید حکومت بگه که منفعت قطع درختان بیشتر از نارضایتی 140,000 نفره و درختان پارک رو قطع کنه، ولی اگه به جای 140,000 نفر 1,000,000 نفر در این کارزار شرکت میکردن، مسلما هیچ حکومتی نمیخواد 1,000,000 نفر از جمعیتش رو ناراضی کنه و در مرحله بعدی این کارزارها افراد میتونن از این کارزارها حمایت مالی کنن. مثلا در انتخابات آمریکا ترامپ مدعی شد تقلبی در انتخابات اتفاق افتاده، کارزاری راه افتاد و اگه اشتباه نکنم حدود 4,000,000 دلار هم برای این هدف جمع آوری شد. حالا شما به عنوان اولین قدم میتونید در کارزاری که برای برکناری شهردار تهران راه افتاده شرکت کنید. مسلما شهرداری که برای قطع درختان یک پارک در بقیه مسائل معلومه چه عملکردی داره. لینک کارزار رو در قسمت توضیحات براتون قرار میدم و امیدوارم در این کارزار شرکت کنید و از این کارزار حمایت کنید. حتما ما تو پارک‌ها مسجد میسازیم، مساجد خوب هم میسازیم، هیچ درختی هم قطع نمیشه. ما در قسمت‌های بعدی این کنشگری اجتماعی رو بهتون بیشتر توضیح میدیم و نظریه‌های مختلفی از کتاب‌های مختلف رو براتون بیان می‌کنیم. و در پایان از مترجم کتاب آقای سید علیرضا بهشتی شیرازی به خاطر ترجمه این کتاب تشکر می‌کنم. ایشون الان زندان هستن. حالا ما به جرم ایشون و عقایدشون کاری نداریم، ولی دین بزرگی به خاطر ترجمه این کتاب به گردن همه ما ایرانی ها داره. ممنون که این ویدیو رو تا انتها دیدید. اینجا کانال نیمکت، ما در این کانال به شما کتاب معرفی میکنیم و با همون کتاب ها رو بررسی میکنیم و در این ویدیو کتاب راه باریک آزادی نوشته آقایان عجم‌اوغلو و رابینسون رو بررسی کردیم و خلاصه رو از این کتاب برای شما بیان کردیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.